و جناب آقای رحیم بندویی عضو شورای رهبری حزب مردم بلوچستان. آقای بندویی، قبل از اینکه به شما برگردیم من فقط همکارانم اشاره میکنن تصاویری همینک به دست ما رسید به شکل زنده. تصاویری که میبینید در بوکان است. هسته های اعتراضی رفته شکلی گرفته در بوکان و بر تعداد مردم اضافه میشه. تصاویری که دارید میبینید همکنون است در بوکان و طبق آخرین خبرهایی که منابع آرین تیوی در بوکان اعلام کردند، لحظه به لحظه و ساعت به ساعت بر تعداد معترضین در خیابان‌های مرکزی و حاشیه بوکان اضافه میشه. عذرخواهی میکنم از شما جناب آقای بندویی، عضو شورای رهبری حزب مردم بلوچستان. آقای بندویی، طبق آخرین صحبت‌هایی که بود و اخباری که بیرون اومد، اصل داستان و جنایتی که امروز می‌بینیم در بلوچستان رژیم جمهوری اسلامی مرتکب شده است، از تجاوز به یک دختر نوجوان بوده. قدری در این رابطه صحبت کنید. اما به جای اینکه کسی که جرمی را مرتکب شود محاکمه کنند، مردم رو در کف خیابان‌ها قتل عام کردن. چه اتفاقی در بلوچستان افتاد در زاهدان؟ بفرمایید. با درود بر شما مهمانان گرامی و سخنان بسیار زیبایی که مهمان پیش از من فرمودند. ببینید، مسئله اصلی و اساسی آنچه که در بلوچستان یا در جوامع مثل کردستان و به هر حال جای دیگه شبیه این مناطق مثل الاهواز یا عربستان ایران میفته، عمدتاً ناشی از اون نگاه بسیار بسیار امنیتی نظامی است که در این مناطق هست و متاسفانه این نگاه در بلوچستان با توجه به اون جایگاه استراتژیکی که داره بسیار شدیدتر و غلیظتر هست. همیشه دنبال این بودند که مردم رو به شکل‌های مختلف حذف فیزیکی کنند. حتی اگر یادتون باشه تا جایی که یکی از یک خانم بود که در دوران آقای روحانی مطرح کردند که در بلوچستان روستاهایی هست که یک دانه مرد هم وجود ندارد، یعنی یا همه کشته شدن در درگیری‌ها و یا اینکه به هر حال به شکل‌های مختلف اعدام شدند. در نتیجه این نکته اینجاست که با توجه به این نظام زنستیزی که در واقع دقیقاً همچنان که فرمودن از 5000 سال پیش که مرد سالاری شروع شد حاکمیت پیدا بکنه و با استفاده به هر حال از ایدئولوژی‌های مذهبی این مسئله رو روز به روز تنگتر و تنگتر کردن تا جایی که به هر حال خانه رو هم برای زنان آنچنان جایگاهی تبدیل کردن که تبدیل به یک زندان شد. در بلوچستان آنچه که از طرف نیروهای مرصاد که بخشی از سپاه قدس هست و بلوچستان در واقع از دوران احمدی نژاد تحت حکومت نظامی این بخش از سپاهی که متعلق به خارج از ایران است، بخشی از سپاه قدس عرض کردم هست، اینجاست که مرتکب هر جنایتی که تا همکنون شده اند همیشه در واقع به شکلی حتی ارتقاء درجه پیدا می‌کردن و به یه مکان حتی بهتر می‌بردن، با توجه به اینکه بلوچستان رو به عنوان یک جایگاهی از تبعید بسیاری از زندانیان و بسیاری به هر حال از کارمندان دولتی که به شکلی در خط رژیم نباشند می‌فرستند. به همین دلیل حتی به فرستادن همچنین نظامیانی از بلوچستان به جای دیگه به شکل یک نوع ترفیع هست. این ترفیع درجه جای خودش داره. به همین دلیل متاسفانه چند روز قبل از اینکه مسئله ژینای عزیز به وجود بیاد و این تأثیر و تعلمی که واقعا جهانی شد به خود گرفت، یکی از دختران 15 ساله‌ای رو به هر حال به یک اتهامی که اونجا به هر حال همسایگان همیشه شکایت دارن از همدیگه تحت این نظامی که همه رو قربانی خودش کرده، خب ایشان را میبرند و بعضی از خانم‌های دیگر رو میبرند آقای کوچکزایی که به عنوان سرهنگ و به عنوان فرمانده نیروی انتظامی اون منطقه‌ای که زیر کنترل سپاه هست به هر حال میگذارند. اون دفعه تقریبا قضیه تموم میشه، اما این بار با توجه به اون طمع‌هایی که این چنین در ذهن ایشون بوده است، الان این مسائلی که مطرح میکنم در واقع پس از این هست که رهبران مذهبی مورد اعتماد مردم پس از اینکه تایید کردن این اتفاقات به این شکل افتاد و در نتیجه این مسئله به شکل یک ابهامی وجود داشت در اونجا، حتی تا جایی که آنچنان که انتظار داشتن مردم که بلوچستان همواره همراه کردستان بوده است، اما این بار به دلیل همین مسئله ابهام منظورم اندکی تأخیر به وجود آمد. هرچند که بعدا برای شهر مثل زاهدان و برای شهر بزرگترم شروع کردن به عکس العمل نشون دادن و اون شعار جنجیان آزادی رو مطرح میکردن. اما متاسفانه این بار حدود میشه گفت تقریبا شاید همون حدود تقریبا 12-13 نزدیک 2 هفته هست
این بار این دختر خانم 15 ساله رو که واقعا باید کودک بهش گفت، این آقای کوچکزای ایشان رو میبرن در آنجا و مدت 2 ساعت تحت بازجویی و محاکمه قرار میدن و پس از اینکه بالاخره ظاهرا قضیه تموم میشه، این قضیه علنی میشه پیش خانواده این دختر به دلیل اینکه با چشم گریان میره اونجا و حقایق رو میگه. خانواده برای به شکل قانونی سعی کردن پیگیر این مسئله باشن، اما آنچنان که تمام نظامیان و نیروهای امنیتی رژیم در بلوچستان در حفاظت کامل دفتر رهبری قرار دارند، هیچ کسی پاسخگو نیستند و مسئله به همین شکل ماند تا آنگاه که یک روحانی محترمی که واقعا قابل احترام همه مردم هست، آقای نقشبندی، عبدالغفار نقشبندی، شخصا رفتن پیش خانواده اون دختر خانم و خود اون دختر خانم صحبت کردند و باور کردند که این اتفاق افتاده است، حتی با توجه به شواهد به شکل از پزشکی قانونی هم داشتند. به این دلیل بود که اومدند و مطرح کردن این قضیه رو. خب با توجه به اینکه سپاه هم میدانست از سوی به قول معروف به شکلی پسر تایید میکند، پدر ایشون رو مجبور کردند که ایشون تکذیب کند، اما در این حال مردم واقعا آماده بودند. به همین دلیل در چابهار روز قبلش اتفاق افتاده بود، روز بعدش در زاهدان اتفاق افتاد و با توجه به جمعیت انبوهی که در مسجد به وقت ادای نماز جمعه بودند اونجا، مردم از اونجا بیرون می آیند و شروع می کنند به تظاهرات مسالمت آمیز. اما متاسفانه با توجه به اینکه از قبل این آمادگی وجود داشته است، تعداد بسیار زیادی از لباس شخصی هایی که با لباس سنتی بلوچی در واقع پوشیده بودند در میان این مردم می روند و به محض اینکه این حرکات شروع میشه، شروع میکنن کلیپ های واقعا مستندی هست در این رابطه، شروع میکنن به آتش زدن بانک ها و مغازه ها و بخصوص عمدتاً مغازه های بلوچ ها رو آتش میزنن، طوری که الان آدم یکی از کلیپ ها رو نگاه میکنه میبینه واقعا این شهر زاهدان مثل یک شهر سوخته است. در نتیجه بعد از اینکه برها به شکل کاملا واقعا نسل کشانه شروع میکنن به تیراندازی و کشتار مردم، حتی بعدش هم برمیگردن و به کسانی که در داخل مسجد هم گویا بودند تیراندازی میکنن. تعدادی زن هم آنجا کشته شدند، چرا که این روزها به هر حال به شکلی به قول معروف این روحانیون جدیدی که البته در دوران ما نبودن، زنها هم الان اجازه میدن به مسجد برن. شاید هم حقی باشه که زنها با اصرارشون گرفتن، نمیدونم. بعد متاسفانه اینجوری میشه و تعداد زیادی از مردم واقعا بیگناهی که فقط به خاطر اعتراض روی این مسئله که افتاده بود و آغازین شعارشون هم زن زندگی آزادی بود، شعاری که واقعا پس از شهادت مهسا در واقع یا ژینا باید عرض بکنم، با توجه به اینکه مهسا اسمی است که رژیم بهش در واقع مجبور کردن که استفاده کنن، حالا که خانواده‌اش می‌خواستن ژینا باشه، این مسئله جهانی شد و آنچنان جهانی شد که حتی شخصیت‌های مطرح جهانی در واقع در این رابطه اعلام همبستگی کردند. در نتیجه با توجه به وحشتی که این رژیم داشت، پس از اینکه نزدیک 1 هفته تموم شده بود از تظاهرات عمومی مردم، زاهدان شد قتلگاه و روز جمعه خونین دیروز شد به عنوان روزی که واقعا کودکانی هم در آنجا کشته شدند. حالا بگذاریم ببینیم به کجا خواهد رسید، ولی این قضیه همچنان ادامه خواهد داشت و امید به این که هرگز این جرقه‌ای که از کردستان شروع شد و از ژینای جهان شروع شد به خود روی توقف نبیند تا پایان این نظام مستبد دیکتاتور تمامیت خواهی که این چنین همه را به خاک سیاه نشاند. سپاسگزارم آقای بندوی. به شما باز میگم به خانم بسیار شاماری. خانم شاماری، یه سوالی به ذهن میرسد، آیا شما ارتباطی میان اون بازداشت مشکوکی که ژینا رو بازداشت میکنن، ژینا امینی رو، بعد از ساعتی به قتل میرسند و امروز این اتفاقی که کودک 15 ساله‌ای در بلوچستان میرود به او تجاوز میشود و زمانی که مردم اعتراض میکنن یه قتل عام صورت میگیره، شما ارتباطی بین این دو میبینید یا فکر میکنید اتفاقی بوده؟ به نظر من کاملا اتفاقی بود. من فکر نمی کنم هیچ کدوم از این نیروهای ضربت و به اصطلاح نهی امر به معروف و نهی از منکر از این ایستگاه اتوبوس دنبال این خانم افتادن که بدونن با لهجه کردی داره صحبت میکنی یا نه. از روی اتفاقهای متعددی که از همون روز اول بیرون اومد، من فکر میکنم به راحتی میتونیم این مسئله رو تحلیل بکنیم. بلافاصله اینا اومدن و گفتن کرد، ولی گفتن کرد سنندجه، یعنی حتی اینقدر به خودشون زحمت ندادن. چیزی که براشون واقعا مهم بود این بود که به اصطلاح با پسوند ملیت اول از مسئله زن استفاده نکنن.
بلکه از پسوند ملیت استفاده بکنن و با توجه به حکم جهادی که از سال 58 تا به امروز مثل بختک بر سایه شومش بر سر ملت فقط کرد نبوده، بلکه عامل بسیار مهم برای عدم اتحاد بین ملیت ها و دیگر مردم ساکن فلات زاگرس شده بود. به همین جهت من فکر نمی کنم پلان و برنامه ریزی شده باشه، اتفاقی بود، یک حادثه‌ای بود و از دل این حادثه به نظر من بهترین برداشت سیاسی شد، همونجور که اتفاقی که دوست به غایت عزیز و گرامیمون از سیستان و بلوچستان توضیح کامل رو در مورد دختر بچه 15 ساله داد، این هم همینه، چون به درازای حکومت جهل و جنایت جمهوری اسلامی در مناطق عقب نگه داشته شده در ملیت‌های دیگر مثل عربستان یا داخل پرانتز خوزستان، کردستان، سیستان و بلوچستان یک همچین به اصطلاح ستم‌های ملی، جنسی، قومی، ملیتی به غایت زیاد بوده و متاسفانه احزاب تمامیت طلب و ملیتی که به اصطلاح به درازای تاریخ 100 ساله دولت ملت این ابهت سیاسی بهشون داده شده پشتیبانی نمی‌کردند. مسئله ژینا باعث شد که در درجه اول به نظر من اون حکم جهاد شکسته شد. پشتیبانی فقط از ملت کرد نبود، بلکه شکسته شدن حکم جهادی بود که طبق آیات شیعه و به اصطلاح رهبران دینیشون تا زمانی که این حکم‌های مذهبی جامعه عمل به خودش نگیره مشروعیت خودش رو داره، ولی از مشروعیت افتاد و همزمان عدم مشروعیت اون شعاری شد که در کلان شهرهای تهران، اصفهان و شیراز شنیدیم که کردستان چشم و چراغ جنبش ایرانه. به عبارتی در رابطه با سوال شما من فکر می‌کنم اتفاقی بود، اتفاقی که واقعاً جای ناراحتی، جای بحث داره، ولی در دل این همه بدبختی که در طول 43 سال گذشته بر تمام ملیت‌ها علل خصوص در رأس اون بر گرده زنان پایین اومد، چیز خوبی ازش در اومد. این اعتراضات عمومی، این همبستگی یکپارچه‌ای که داریم می‌بینیم، مسئله‌ای که در سیستان و بلوچستان به نظر من به غایت مهمه که بهش توجه بیشتری بشه، فوکوس بیشتری بشه، همونجور که اشاره کردم، نه مثل مرکزیت طلب‌ها و کسانی که به اصطلاح تمامیت ارضی براشون مهمه فقط به خاطر اینکه قسمتی از ایران مثل تمامیت ارضی بهش نگاه میکنن، ولی مثل ملتی که در 44 سال گذشته از حربه کارت سوخت بگیرید و کشتار سوخت بران تا مسئله رود کشتاری که در سروان بود و از استانهای مرکزی نیروهای سرکوب برای اونا فرستاده میشد، چیزی رو در کانالهای مجازی ندیدیم، ولی از دیروز واقعا جای خوشحالی بوده که دفاع جانانه ای شده. بسیاری از تشکل‌ها و پلتفرم‌ها و حتی احزاب سیاسی محکوم کردن این جنایت رو. من به غایت خوشبینم به این مسئله، به این اتحاد، به این یکپارچگی در سطح ایران و علل خصوص توجه دیگر ملیت‌ها به مناطق عقب نگه داشته شده که تحت ستم بیشتر ملی ملیتی بودن مثل سیستان و بلوچستان غایت شده، چرا که با هم بودن و این صدای اعتراض عمومی، نه تنها صدای دختر بچه 15 ساله‌ای که چند روز پیش بهش تجاوز شد، زنده کردن 22 دختر به اصطلاح سیستان و بلوچستانی بود که چند سال پیش بهشون تجاوز شد. اگه یادتون باشه خیلی خیلی مشکل در منطقه‌ای مثل سیستان و بلوچستان بتونی زن رو به مراکز به اصطلاح تحصیلی برسونی، به پایی و کار به اصطلاح دولتی برسه، ولی برای زهر چشم گرفتن از ملتی که به اصطلاح مسائل سنتی و مرد سالاری متاسفانه هنوز حاکمه، ولی خب دولت هم میاد به این فرصت بیشتری میده، آزادی عملی بیشتری میده و خودش عامل جنایت و عامل تجاوز میشه. ولی دیدیم غیر از ملت عزیز سیستان و بلوچستان کمتر حزبی پشتیبانی کرد و در چند روز طول نکشید که به اصطلاح آوازه اون جنایتی که در آزاد شهرم پیش اومده بود خوابید. ولی این بار من فکر میکنم خون به ناحق ریخته ژینا، تجاوز به غایت غیر انسانی که در سیستان و بلوچستان بار اول نبود، من فکر میکنم به کرات این اتفاق شاید روزانه اتفاق میفته. فوکوس رسانه ها روی این مسئله نیست، مردم به خاطر مسائل سنتی و جنسی و ناموسی این مسئله رو از خودش قایم میکنن، حتی باش بیرون نمیان. جای خودش یک بار دیگه من به حرکت به غایت انسانی و درستی که خانواده ژینا انجام دادن اشاره بکنم. از دهه 60 تا به امروز ما یکی از مشکلات اصلیمون این بوده که خانواده کسایی که شهید میشن یا دستگیر میشن یا مورد تجاوز قرار میگیرن، این رو مثل یک
مهر به اصطلاح که شما کار خلافی کردید در پیشانی خودتون نزنید، بلکه بیرون بیاید. شما فکرشو بکنید اگر خانواده ژینا از پدر و مادر و خاله و دایش گرفته تا کسانی که خارج از کشور بودن در بعد وسیعی به اصطلاح واکنش نشون نمیدادن و رسانه‌ایش نمیکردن، فکر میکنم ضریب پشتیبانی عظیمی که امروز از این جنایت میبینیم خیلی خیلی پایینتر بود. به عبارتی خیلی وقت پیش خانواده‌های دیگه هم باید بیرون می‌آمدن. ملت بلوچ به درازای 43 ساله اگر از ملت کرد بیشتر مورد ستم، تجاوز سیستماتیک جنسی، فکری، حکومتی و اقتصادی قرار نگرفته باشن کمتر نبود و البته جای خودش داره. این به خاطر اون خاک زرینشه، به خاطر تمام امکاناتی به اصطلاح اونا دارن از لیتوان بگیرید به اصطلاح جایگزین نفت و گاز در دراز مدت و چشم طمع تمام سیستم سرمایه روی این مسئله است و به همین جهت تمام فشارهایی که بر گرده ملت بلوچ بوده در واقع کوچ اجباری و تصاحب این خاک‌ها برای سیستم به غایت غیر انسانی دولت ملتی که فکر می‌کنم در منطقه خاورمیانه با پیش قراولی منطقه بسیار کوچکی در سوریه به اسم روژاوا و شعار به غایت انسانی مدرن و پرمفهوم زن زندگی آزادی بره که بتونیم این به اصطلاح سیستم رو در دراز مدت اسقاط کرده و دیگر ملیت ها بتونن بدون مرزهای فکری در کنار هم دیگه زندگی بکنن و بتونن حداقل دستاوردی رو که از زندگی چند صباحی که بر کره خاکی مریضمون دادیم استفاده کردن از منابعی باشه که اونها صاحبشن. ولی به درازای حداقل 100 سال گذشته دیدیم که با ملت بلوچ و دیگر ملیت‌ها علل خصوص خوزستان چطور رفتار شده. سپاسگزارم خانم شاماری، تا انتها با ما همراه باشید. و جناب آقای بندویی، آقای رحیم بندویی، طی سالهای گذشته در رابطه با همین تجاوزهایی که خانم شاماری هم اشاره کردن وجود داشته و امروز هم باز این تجاوز هست. این تجاوزها به نظر شما ارزیابیتون از این اتفاق چیست؟ و به این اشاره هم کردید که برای سرکوب در بلوچستان متوسل به نیروی خارجی میشوند. چرا برای سرکوب در بلوچستان از نیروهای خارجی دارن استفاده میکنن؟ صدای شما قطع آیه بندوی، فکر کنم از سمت خودتان هست اونجا. نه سمت من بفرمایید. صدا اوکی شد، صدا الان بسله. بفرمایید. بله. ببینید در تو با این مسئله زنانی که اشاره فرمودید، بله دقیقاً اتفاقاً برای به شکل‌های مختلف این مسائل اتفاق افتادند. از جمله حدود چند سال پیش بود که حدود 40 زن، در واقع 40 تا دختر به شکلی مورد تجاوز همین نیروهای به طور مشخص نظامی امنیتی سیستم قرار گرفتند و متاسفانه تا الان هیچ کسی را هم زندان نکردن. دقیقاً این برمیگرده به همون مسئله‌ای که خانم شاری اشاره فرمودند که عدم رسانه‌ای شدن این گونه مسائل است، با توجه به اینکه بسیاریشون در واقع اصلا مطرح نکردن. فقط یک خانواده بود که در واقع به طور مشخص رفت پیش امام جمعه همون ایرانشهر و این مسئله رو مطرح کرد. خب رسانه‌ای هم شد به شکلی و نهایتاً همین باعث شد که برای یک سری فعل و انفعالات، یک سری عملای انجام بشه اونجا، ولی آنچنان که مردم انتظار داشتن اصلا هیچ گونه پیگیری نشد. در ارتباط با این مسئله ای که نیروهای خارجی رو در واقع شما فرمودید که بیارند، من اتفاقا همین خبر میخواستم خدمتتون بگم که اتفاقا نیروهای زیادی رو از زینبیون و فاطمیون از مرکز بلوچستانی که توی ما بلوچستان شرقی میگیم که توی پاکستان قرار داره الان، اونجا از همون شهر کویت 10 اتوبوس پر از نیروهای تحت امر و فرمانروایی سپاه پاسداران به عنوان زینبیون از پاکستان و فاطمیون از افغانستان، یا شاید برعکس اسمش من همیشه قاطی میکنم، اینها رو در واقع از اینجا دارن میارن و آوردن به سمت بلوچستان که در واقع همین گونه مردم هم شاید باشند که با لباسهای محلی دقیقاً میرن در وسط و شروع میکنن به شکلی هم مردم رو تهدید کردن. وانگهی اتفاقا در ارتباط با همین تصاحب سرزمینی که الان صحبت شد، بلوچستان اتفاقا با توجه به اون اهمیت استراتژیکی که داره قرار هست الان، با توجه به این که الان هم چین و هم روسیه در آنجا حضور دارند، روسیه که در واقع آرزوی چندین قرنش بوده است که برای جایگاهی برای خودش
در دریای عمان باز کنه، اقیانوس هند باز کنه. الان جمهوری اسلامی به برکت اینکه خودش رو مدیون روسیه میدونه که همیشه نگهدار و پاسدار این سیستم حکومتی نکبتبار بوده، الان هستش پایگاهش اونجا و برنامه اینجاست اتفاقا که تمام مردم بومی اون منطقه رو از منطقه بیرون کنن و حدود 10 میلیون تا 15 میلیون در ظرف 10-15 سال آینده از جاهای مختلف ایران ببرند اونجا، که مسلما همان کسانی خواهند بود که خودی‌ها و نورچشمی‌های رژیم خواهند بود. اما در این حال هم یک مسئله که مطرح است و واقعا قابل توجه است که همه ایرانیان توجه کنند، قرار است که بخش وسیعی از نیروهای فاطمیون و زینبیون را اتفاقا در همون منطقه ساحلی بلوچستان، ما دریای بلوچستان بشیم، در همونجا اسکان بدهند و خود مردم بومی رو از قبل شروع کردن. در واقع بسیاری از زمین‌های حتی کشاورزیشون رو بگذاریم از این گونه و کاشانه‌شون رو ازشون گرفتن، سعی میکنن به شکل‌های مختلف بومیان رو از اونجا بندازن بیرون، این گونه افراد رو در واقع بیارن. الان هم در بلوچستان با توجه به اینکه عرض کردم از قبل هم حکومت نظامی بوده، به شکل رسمی زاهدان حکومت نظامی اعلام شده و 2 نفر بیشتر حق ندارن به هم دیگه بپیوندن. در نتیجه مسائلی که اونجا هست عمدتاً این هست که این گونه حکومت‌های تمامیت‌های مستبد ایدئولوژیک این گونه‌ای کارشون فقط همین است که مردم رو در واقع از اونجا بیرون کنن، چرا که اونا اون خاک رو نیاز دارن. به خاطر همون خاک هست که ارزش انسان و انسانیت به هیچ است و تنها کاری به شکل مختلف میکوشند آدم‌ها رو، چه اشاره شده در ارتباط با کولبران و سوختبران، چه به قول معروف شوت کنند که از اون بالای کوه‌ها بندازن پایین پولبر رو، و یا اینکه سوختبر رو در درون ماشینی که میدونن که پر از سوخت است، پر از بنزین است، به رگبار میبندن که آتش بگیره و تمام بدن اونجا جزغاله بشه. بگذاریم از اینکه در جاده هم در واقع بدون اینکه اصلا اخطاری رو مطرح بکنند، بسیاری از رهگذران ماشین‌های رهگذری که حدس میزنن برای خودشون که حتما بلوچ هست، به بلوچ بودنش سعی میکنن ایمان بیارن، به رگبار میبندن، میکشن، هیچ کسی پاسخگو نیست. مسئله اینجاست که فشاری که از نظر زندگی و از نظر اجتماعی روی تمام مردمان ایران، زمانی که من واقعا انسان‌ها رو میبینم که در زباله‌های تهران به دنبال نان میرن میگردن، خب در آدم واقعا آتش میاد. به همین دلیل این تا زمانی که این نظام هست، این زندگی پر از فلاکت و نکبتبار، ایرانی که تبدیل به ویرانه شده و آقازاده‌هاشون در کشورهای اروپایی و آمریکایی دارن آنچنان زندگی میکنن، مردم زندگی خوبی رو برای خودشان نخواهند دید. باید سرتاسری متحد باشند.